واقعا در مورد پول چی فکر میکنید؟ آیا به نظرتون پول چیزیه که فقط با سخت کار کردن به دست میاد؟ آیا نظر شما اینه که همیشه تلاش بیشتره که مساوی پول بیشتره؟ آیا فکر میکنین پولدار بودن یک روند موروثیه؟ آیا همونطوری که میگن واقعا پول ریشه همه بدی هاست؟ آیا تمام عمرتون رو در تعقیب پول بیشتر بودین و هر بار که در رسیدن به اون ناموفق بودین ناامید میشدین؟ پس این ویدیو برای شماست و من تلاش میکنم تا انتهای این ویدیو تمام معادلات ذهنی که تا به حال درباره پول به شما آموزش داده شده رو به چالش بکشم. این ویدیو یک ویدیوی انگیزشی نیست و شما اینجایی تا به یک راهکار موثر برای ثروتمند شدن دست پیدا کنید. بیاین فرض کنیم که این دایره معادل 1 میلیون دلاره. با این فرض در اینجا 10 میلیون دلار، اینجا 100 میلیون دلار و اینجا هم 1 میلیارد دلار رو میبینیم. جف بزوس بنیانگذار آمازون دارایی خالصی برابر با 117 برابر این عدد داره. اما نوبت به شما که میرسه داستان طور دیگه ای. شاید شما همین الان در حال کاری هستین که با مدرک دانشگاهیتون به دست آوردین و شاید هم دانشجویی باشین که به امید پیدا کردن کار پردرآمد تمام تلاشتون رو میکنین. احتمالاً به خاطر هزینه‌های بالای زندگی و تورم پس‌انداز چندانی ندارین و با این حساب از دستمزدی که میگیرین اصلاً راضی نیستین. شاید مستاجر هستین و با وجود بالا رفتن اجاره بها به فکر جابجایی به منطقه ارزان‌تری که از محل کارتون خیلی دورتره هستین. احتمالاً هر ماه باید اقساط وام‌هایی که گرفتین پرداخت کنین و این هم تبدیل شده به یکی از مشکلات بیشمار زندگیتون. با وجود اینکه مدت هاست که نیاز به تعطیلاتی دارین که خودتون رو مستحقش میدونین، اما به خاطر مشکلات مالی روزافزون توان رفتن به تعطیلات رو ندارین. ثروتمند شدن برای شما تبدیل شده به یک رویای دست نیافتنی. اونا چطوری این کارو کردن؟ این سوالی که وقتی همه اون پولدارا و به خصوص اونایی که توی جوانی به موفقیت رسیدن رو میبینین از خودتون میپرسین. این موضوع همیشه شما رو گیج و گاهی هم عصبانی میکنه. پیش خودتون میگین اونا خوش شانس بودن و شما نه. شاید فکر کنین که همشون توی خانواده‌های ثروتمند به دنیا اومدن. ذهنیت اغلب شما اینه یا برای شما اینطور جا انداختن که همه ثروتمندا با خوردن حق فقرایی که ثروتمند شدن. همه اون رویاهایی که دارین، خرید اون خونه بزرگ، ماشین اسپورت مورد علاقتون، پرداخت وام مسکن، سفر به دور دنیا، همه اینها ممکنه فقط در حد یک رویا باقی بمونن. کم کم شما به این واقعیت تلخ پی میبرین که این بازی از اولش هم عادلانه نبوده و شما در طرف بازنده اون قرار دارین. اما اگر بهتون بگم که اشتباه میکنین چی؟ اگه بهتون راهی برای رسیدن به ثروت و دانشی برای به دست آوردن پول بدم چی؟ اگه بهتون بگم که نیازی نیست که رویاهاتون رو کنار بذارین چی؟ آیا هنوزم فکر میکنین که همه چیز به شانس بستگی داره و این تقدیر شماست که اینگونه رقم خورده؟ من بهتون قول میدم که اینطوری نیست. شما متوجه خواهید شد که یک طرف سکه وجود داره که به شما نشون داده نشده. اما به شما هشدار میدم که راه سختی در پیشه. راهی پر از مبارزه، پر از فراز و نشیب. نیاز به قبول کردن برخی واقعیت‌های دشوار سیستم آموزشی و جامعه دارین که هنوز به شما نگفتن. و بذارین رک بهتون میگم، بسیاری از شما به پایان این راه نخواهید رسید. اما برای کسانی که قدم توی این مسیر بذارن و اونو به پایان برسونن، ثروتی فراتر از حد تصورشون وجود داره که برای همیشه نگرانی‌های مالیشونو از بین میبره. اگر در خانواده‌ای بزرگ شدین که پول کمی داشتن، ممکنه این فکر در شما قوت گرفته باشه که به ناچار شما هم به همون سرنوشت دچار خواهید شد. یا شاید به سمت کاملا مخالف این نظریه رفتین و تصمیم گرفتین که هرچی میتونین پول بیشتری به دست بیارین تا دیگه هیچ وقت توی اون وضعیت قرار نگیرین. از اونجایی که توی مدارس چیز زیادی درباره پول به شما یاد نمیدن،
بیشتر شما باورهای غلطی در مورد پول دارین که همینم موجب میشه که به این نتیجه برسیم که مسیر رسیدن به بی‌نیازی مالی از سمت تحصیلات نخواهد بود. پس بنابراین قدم اول در این راه اینه که شما باید نگاهی که تمام عمرتون نسبت به پول داشتین رو تغییر بدین. رسانه‌ها همیشه عادت داشتن که ثروتمندا رو به عنوان افراد شرور، خیانتکار، مال مردم خور یا فاسد نشون میدن. اما سوال اینه که آیا شما به این تفکر کلیشه‌ای اعتقاد دارید؟ گزارش اخیر منتشر شده توسط ولز ایکس نشون داده که از میان افراد فوق‌العاده ثروتمند جهان، یعنی همونطور که توی ویدیوی ابرپولدارها گفتیم، کسانی که دارایی خالصی بیش از 30 میلیون دلار دارن، بیش از 60% خود ساخته بودن و اینطور که به نظر میرسه مطالعات دیگری هم که انجام شده این نتیجه رو تایید میکنه. به طور مثال وارن بافت یک میلیاردر خود ساخته است. هاوارد شولز کسی که در فقر به دنیا اومده. اوپرا وینفری کسی که در فقر به دنیا اومده. جف بزوس میلیاردر خود ساخته. ایلان ماسک میلیاردر خود ساخته. سارا بلیکلی میلیاردر خود ساخته. به نظرتون اون چیه که این افراد میدونن و شما نمیدونید؟ در واقع چیزی که شما نمیدونین اینه که معادله ذهنی شما برای پول کاملا اشتباهه. جالبه بدونین معادله شما یک معادله دو بعدیه که سینه به سینه و توسط افراد عادی به شما آموزش داده شده. پول برابر است با حقوق به دست آمده از یک شغل. از پایین حساب از یک نقطه خاص به بعد چشم انداز به دست آوردن شغل تبدیل میشه به تنها هدف تحصیلات شما. اما ممکنه بپرسیم که خب این معادله چه اشکالی داره؟ از اونجا که شما در حال تماشای این ویدیو هستین، من فرض رو بر این میذارم که شما دوست دارین که در کمترین زمان ممکن به پول زیادی برسید. که اگر این هدف شماست، پس این معادله برای تولید پول هرگز شما رو به اونجا نخواهد رسوند. ببینین، همه ما یک منبع گرانبهایی داریم که وقتی از دست بره دیگه هیچ راهی برای باز تولیدش وجود نداره. اون منبع هم چیزی جز زمان نیست. در یک شغل معمولی و در یک کشور نرمال میزان پولی که به دست میارین کاملا به میزان زمانی که صرف میکنین بستگی داره. به طور مثال اگر درآمد شما 20 دلار در ساعت باشه و هفته‌ای 40 ساعت کار کنین، تقریبا 24 سال طول میکشه تا به مجموع 1 میلیون دلار برسید. اما این محاسبه بدون کسر مالیات و هزینه‌هایی که طی 24 سال پرداخت میکنیم. و ضمناً نباید فراموش کنیم که تورم ارزش 1 میلیون دلار رو کاهش میده. با دستمزد 20 دلار در ساعت تنها با زندگی قناعت پیش است که میتونیم در نهایت وقتی که پیر شدیم میلیونر بشیم. و این در حالیه که بیشتر منبع گرانبهای زمان شما از دست رفته. شما تمام زمانتون رو با پول معاوضه کردین و حتی مبلغ چشمگیری هم به دست نیاوردین. و چون برای رسیدن به همین ثروت اندک هم روندی فرسایشی رو طی کردین، پس احتمالاً حتی اونقدری زنده نمیمونین که بتونین ازش استفاده کنین. و اینجاست که دوباره از خودتون میپرسین پس چطوریه که افرادی هستن که در سنین جوانی به ثروتمندان خود ساخته تبدیل شدن؟ چه چیزی اونا رو متفاوت میکنه؟ حقیقت اینه که اونا بازی پولو بهتر از شما بلدن. اونا روشی برای بازی با پول دارن که شما هنوز حتی درکی از زمین بازی اون هم ندارید. حالا توجه دقیقتون رو به من بدین و دست از تعقیب باورهای غلط درباره پول بردارین. شاید تا به حال این جمله رو شنیده باشین که هر کسی یه قیمتی داره. در واقع این جمله به این معنیه که شما به نسبت جایگاهی که در جامعه دارین قیمت گذاری میشین و افرادی که ارزش شما رو درک میکنن بازاری از مصرف کنندگان خدمات شما هستن. بازاری که دوستان، خانواده، همسایه ها و در کل هر کسی که وجود شما براش مفید باشه رو شامل میشه. مردم همیشه از این شاکیان که چرا به بازیکنان فوتبال بیش از حد بها داده میشه. اما اونا اینو نمیفهمن که اون چیزی که پشت این پرداخت‌های فوق‌العاده به فوتبالیست هاست بازار پر رونقیه که کمپانی‌های بزرگ برای فوتبال درست کردن تا با استفاده از این بازار کالاها و خدماتشون رو به مردم علاقه‌مند ارائه کنند.
و وقتی هم که بازار بزرگی برای فوتبال ایجاد شد، اتفاقی که برای بازیکنانی که به رشد اون کمک میکنن میفته اینه که پاداش فوق‌العاده بازار نصیب اونا میشه. در واقع مسئله این نیست که چقدر سخت کار میکنیم. به نظافتچی که هر روز به سختی کار میکنه و عرق میریزه همیشه کمتر از اون حسابداری که پشت میز نشسته حقوق داده میشه. اما میدونین چرا؟ چون بازار ارزش کار نظافتچی رو بسیار کمتر از حسابدار میدونه. با اینکه این حقیقت سخت به نظر میرسه، اما یک نظافتچی رو میشه به راحتی با هر کس دیگه‌ای جایگزین کرد. از اونجایی که یادگیری نحوه انجام کار اون دشوار نیست، به همین دلیل هیچگاه بازار به اون بیشتر از حسابداری که سالهای زیادی صرف مطالعه اعداد کرده و میتونه هزاران دلار در مالیات‌های مشتریانش صرفه‌جویی کنه پرداخت نخواهد کرد. خب حالا که در مورد این بحث کردیم که چطور فقط داشتن یک شغل نمیتونه راه درستی برای جمع کردن پول زیاد توی یه مدت کوتاه باشه، وقت اون رسیده که اول از خودمون بپرسیم که چطور میتونیم ارزشمون رو بالا ببریم و بعد بفهمیم که اون چیزی که باعث میشه آدمایی مثل ایلان ماسک و جف بزوس ارزششون خیلی بالا باشه چیه؟ اولین قدم برای اینکه به این معادله ثروت برسیم خیلی ساده است. اگه میخوای پولدار بشی باید بتونی مشکلات رو حل کنی. اگه یه لحظه به این جمله فکر کنی متوجه میشین که تقریباً تمام پولها از این پیش‌فرض اساسی نشأت میگیره. در واقع اگر بتونین مشکلی به ارزش 1 میلیون دلار رو حل کنین، راه حل میتونه شما رو 1 میلیونر کنه. و اگر مشکلی 1 میلیاردی رو حل کنین، اون وقتی که شما میلیاردر میشین. یه لحظه به تمام مشکلاتی که سایت‌هایی مثل آمازون حل میکنن فکر کنین. دردسر رفتن به فروشگاه، دردسر انتظار کشیدن هفته‌ها برای تحویل، قیمت‌های رقابتی و خلاصه تمام زحماتی که خرید از این سایت‌ها از روی دوش شما برمی‌دارن. در واقع جف بزوس به حل یک مشکل میلیارد دلاری کمک کرد و به خاطر حل این مشکل هم به خوبی پاداش گرفت. باید بهتون بگم که اگر شما تا به حال در تعقیب پول بودین، پس تا به حال اشتباه می‌کردین. با اینکه این تقریباً یک تناقض به نظر میرسه، اما اگر واقعاً پول میخواین نباید به دنبال پول باشین، بلکه باید به دنبال پیدا کردن مشکلات و مهمتر از اون راههایی برای حل مشکلات باشین. و وقتی هم که اون راه حل رو پیدا کردین، یک کسب و کار دور اون بسازین و از پول در آوردن لذت ببرین. اما صبر کن. پس داستان همینه؟ فقط مشکلات رو حل کنم و پول ظاهر میشه؟ پس من فقط باید آمازون بعدی یا فیسبوک و گوگل بعدی رو ایجاد کنم و بعد پولدار بشم؟ شوخی میکنی دیگه، درسته؟ من حتی بلد نیستم یه سایت طراحی کنم. من حتی پول شروع کاری به این بزرگی هم ندارم. من حتی دست نگه داریم. دیگه از این جلوتر نریم. ذهنتون رو از الگوهای قدیمی پاک کنین و فقط دنبال یک مشکل فراگیر بگردین. به بازار اطرافتون گوش کنین. میشنوین؟ مردم دارن میگن که چه چیزایی رو دوست ندارن. مردم دارن میگن کاش که اون چیز وجود داشت. مردم دارن از چیزی که اونا رو ناراحت کرده گله میکنن. مردم دارن از چیزی شکایت میکنن. یه لحظه فکر کنید، آیا این همون مشکلی که شما میتونید حلش کنید؟ آیا این مشکل اونقدری ارزش داره که حلش کنید؟ آخرین مرحله از این معادله ثروت یافتن راه حلی قابل توسعه برای مشکلات. راه حلی که بتونه بر تعداد زیادی از مردم تأثیر بذاره. برای مثال، شروع یک رستوران به تنهایی قابل توسعه نیست. چون شما به یک منطقه محلی و مشتریان موجود در اون منطقه محدود هستید. اما فروش حق امتیاز رستوران، حالا این چیزیه که قابل گسترش. آیا راه حل شما یک نرم افزاره؟ اگر بله، پس میتونین اونو به صورت نامحدود و آنلاین توسعه بدید. چون بدون نیاز به نگرانی در مورد هزینه‌های تولید یا حمل و نقل، همه چیز به صورت مجازی انجام میشه. اما مراقب باشید. موفقیت در توسعه نامحدود فقط با یک شغل کمی دشواره. آیا راه حل شما برای تولید پول وقت زیادی از شما میگیره؟ اگر بله، پس به این مثال توجه کنید. فرض کنید شما یک معلم یوگا هستین که برای هر ساعت $100 دریافت میکنید. بهتون تبریک میگم.
اما شما فقط برای خودتون یه شغل دیگر رو به عنوان یک کسب و کار در نظر گرفتید. از اونجایی که تنها تعداد معینی کلاس وجود داره که شما میتونین به طور واقع بینانه در یک روز برگزار کنین، بنابراین درآمد شما محدود به زمان. اما اگر شما یک کلاس یوگای آنلاین ایجاد کردین، حالا میشه گفت که این کار قابلیت توسعه داره. پس همونطور که متوجه شدین، توسعه راه حل شما یکی از بخش‌های حیاتی پولدار شدن. اما این تازه اول راه و کسب کار شما به اتوماسیون و سازمانسازی هم احتیاج داره. در واقع اگر سازمانسازی و اتوماسیون به درستی انجام بشن، کسب و کار شما رو مثل یک ماشین در حال حرکت به جلو میبرن. اگر چیزی در کسب و کار شما وجود داره که میتونین به شخص دیگه‌ای برون سپاری کنین و یا کارمندی رو استخدام کنین تا اون کار رو برای شما انجام بده، با فرض اینکه از نظر مالی برای شما منطقی باشه، پس درنگ نکنین و انجامش بدین. حقیقت اینه که هر چقدر هم که فکر کنین شما بهترین هستین، تا وقتی که خودتون بخواین همه کارها رو انجام بدین، اتفاق مثبتی در کسب و کار شما رخ نمیده. باید اینو بپذیرین که کسی اون بیرون وجود داره که میتونه کار بهتری نسبت به شما انجام بده. وقتی راه حلی پیدا کردین، وظیفه شما اینه که اطمینان حاصل کنین که اون راه حل در اختیار تمام بازار هدف شما قرار بگیره. ببینین، موضوع این نیست که شما چی میخواین یا به چی علاقه‌مندین، چون بازار کوچکترین اهمیتی به علاقه‌مندی شما نمیده. پس حالا که کسب و کار سودآور شما با سیستم‌ها و فرآیندهای درست در حال اجراست، وقت اونه که حرکت کنین و کاشته‌هاتون رو برداشت کنین. با رسیدن به این نقطه، دو مسیر احتمالی پیش روی شما قرار میگیره. یا کسب و کار خودتون رو ادامه میدین، یا اونو به فروش میذارین و تلاشتون رو به پول نقد تبدیل میکنین. فروختن و نقد کردن لحظه ای اتفاق میفته که کسی به راه حل مشکل و کسب و کاری که شما سالها دور اون ساختین علاقه‌مند میشه و حاضر اونو به قیمت خوبی بخره. به طور مثال، اینستاگرام که توسط فیسبوک به قیمت 1 میلیارد دلار خریداری شد، یا پیپال که به ایبی به قیمت 1.5 میلیارد دلار فروخته شد و 165 میلیون اون مستقیما به جیب ایلان ماسک رفت. و همینطور تعداد زیادی از استارتاپ‌های موفقی که در سرتاسر جهان به فروش میره. و اینجا جاییه که تمام تلاش‌هایی که شما برای ساختن کسب و کارتون کردین به ثمر میشینه. اما اگر تصمیم بگیرین که کسب و کار خودتون رو ادامه بدین، خب به نظر میرسه که حتما دلایل زیادی برای ادامه دادن پیدا خواهید کرد. به طور مثال، شاید عشق به شرکتی که ساختین شما رو وادار به ادامه دادن میکنه. شاید فکر میکنین که میتونین ارزش بیشتری به شرکت اضافه کنین و در آینده اونو با قیمت بالاتری واگذار کنین. شاید کسب و کار شما به صورت غیر فعال در پس زمینه اجرا میشه و نیازی به تلاش زیاد برای مدیریت اون ندارید. یا شاید هم دلایل شما ترکیبی از همه این موارد باشه. اما به هر حال شما موفق شدید. شما مشکلی که بازار خواستار حل اون بود حل کردین و به خاطر این کار پاداش گرفتین. پس حالا من از شما میپرسم، همه اینها برای چی بود؟ احتمالاً برای بیشتر شما هیچ وقت موضوع فقط پول نبوده. پول فقط تکه کاغذی بیش نیست، یک عدد روی صفحه نمایش. ارزش اون فقط به اعتقاد ما به اینکه ارزش داره بستگی داره. پرداخت وام مسکن، خریدن ماشین رویایی، سفر به دور دنیا، هرگز نگران نبودن در مورد وضعیت مالی، همه اینها هیچ ربطی به پول نداشت. در واقع این آزادی بود که شما به دنبال اون بودین و مقصد شما هیچ ارتباطی با پول نداشت. این یک احساس بود، حس توانایی انجام دادن هر چیزی در هر زمانی، احساس آزادی از محاسبه سود و زیان هر کاری. آیا تمام تعطیلات سالم رو استفاده کردم؟ آیا این ماه میتونم اجاره خونم رو پرداخت کنم؟ آیا میتونم بالاخره بعد از بازنشستگی زندگی کنم؟ چون به همه رویاهام نمیرسم، کدومشون رو باید فدا کنم؟ حقیقت اینه که مهمترین درس از این ویدیو هرگز در مورد طبیعت پول نبود. در مورد اون منبع ارزشمندی بود که همه ما داریم. اون منبعی که هرگز نمیتونیم دوباره به دستش بیاریم. زمان.
آیا ارزش داره که بخش بزرگی از زمانتون رو صرف شغلی کنین که احتمالاً دوستش ندارین؟ آیا زندگی شما بر اساس کار کردن، برگشتن به خونه، تماشای تلویزیون، خوابیدن، بیدار شدن روز بعد و تکرار همون چرخه تا بازنشستگیه؟ چند ساعت دیگه از زندگیتون رو به خاطر این الگو از دست میدین؟ یا شایدم اینها هیچ کدوم دغدغه شما نیستن و شما به راحتی اونا رو به عنوان واقعیت قبول کردین؟ شاید شما هیچ انتخاب دیگه‌ای جز پیروی از مسیری که جامعه براتون تعیین کرده متصور نمیشین. اگه اینطوره نگران نباشید. برای شما این ویدیو چیزی بیشتر از سرگرمی و شاید کمی تغییر در دیدگاه نبوده. اما با این حال کسانی از شما هستن که طرف دیگر رو درک میکنن. کسانی از شما که دوست دارن دیگه هرگز نگران پول نباشن. و این جملات پایانی برای اونهاست. دنبال پول نباشید. مشکلات رو دنبال کنین و راه حل اونا رو پیدا کنین. اگر میخواین در این مسیر قدم بگذارین، به یاد داشته باشید که مهمترین بخش شکسته. شکست سریع و حرکت به سمت راه بعدی. اگر شما دوست دارین که پول در بیارین اما در حال انجام کاری هستین که به طور مستقیم به کسب و کار مرتبط نیست، از خودتون بپرسین که من میتونم چه مشکلاتی رو حل کنم؟ در واقع اگر بتونین مشکلات بیشتری رو حل کنین و راه حل‌های بیشتری پیدا کنین، شما قدرتی دارین که میتونین برای افزایش درآمدتون ازش استفاده کنین. بذارین حل مشکلات مبارزه معناداری در زندگی شما باشه و این همون معادله ثروت شماست. و در نهایت اگر از دیدن این ویدیو لذت بردین، پس خجالت نکشید. دکمه لایک و فشار بدین و برای اطلاع از قسمت‌های بعدی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو هم بزنین و اگر هم که نظری دارین حتما کامنت کنید. اینجا عرض بدون مرز هست و من ارادتمند شما علی پیشوایی.